دارم میام، یه لحظه. رباب جون، یه کار خیلی مهمی باهات دارم. امیر، من تا صبح شیفت بودم، خیلی خستم. بعدم با هم حرف میزنیم. مثل اینکه خبر نداری. رباب جون، زندگی من لبه تیغه. خنده، شادی، خوشی، آرامش همش داره نابود میشه. آخه چطوری بهت بگم؟ من میترسم که یه وقت دیر بشه. تو چت شده امیر؟ این حرفا چیه داری میزنی؟ حواسم هست چند روزه عین دیوونه ها شدی. این رفتارت خیلی داره منو میترسونه. منم که میترسم رباب جون، منم که میترسم. از این میترسم که یه وقت از دستت بدم. نمیتونم بذارم همینطوری بری. بزرگترین خوشی زندگی من تویی. بزرگترین آرامش زندگی من تویی. مگه میشه بری مال یکی دیگه بشی؟ خوب گوشاتو باز کن ببین چی میگم. من نمیذارم یکی دیگه تو رو داشته باشه. تو فقط مال منی. فقط من. برو بیرون. برو بیرون. من جایی نمیرم. رباب جون، تا جوابمو ندی من پامو از اینجا بیرون نمیذارم. جواب چی رو میخوای؟ این حرفای مزخرفی که بهم زدی؟ میخوای بهش بگی مزخرف یا هر چیز دیگه ای؟ ولی این صدای قلب منه. من نمیذارم با هیچ کس دیگه ای ازدواج کنی. منم که باهات ازدواج میکنم. جواب تو گرفتی. جواب حرفای مزخرفتو گرفتی. از اینجا برو. برو بیرون. بهت التماس میکنم از اینجا برو. برو. امروز منو از خودم متنفر کردی. جون رباب، برو. برو. برو بیرون. از اتاقم برو بیرون. सुना सुना वो रास्ता कब मेरी मंजिल हुआ, खोया खोया वो मिलना कितना मुश्किल हुआ। दो जिस्म थे रूहें न थी, मिलना अगर मुमकिन नहीं तू छोड़ दे इस हाल पर। कोई चांद रख मेरी शाम पर, मेरा दिल जले तेरे नाम पर। من نمیذارم یکی دیگه تو رو داشته باشه. تو فقط مال منی. فقط من. از اتاق من برو بیرون. از اتاق من برو بیرون. تو منو به خودت عادت دادی. ازم مراقبت کردی. نمیتونی بعد از این که این همه بهم نزدیک شدی تنها بذاری و بری. هیچ جا نمیری. من نمیذارم با هیچ کس دیگه ازدواج کنی. منم که باهات ازدواج میکنم. جواب حرفای مزخرفتو گرفتی؟ रुके रुके से लम्हे आवारापन का सिला, सूखे सूखे से रिश्ते भीगा भीगा गिला।
فکر کنم مامانم اومد. بعدن حرف میزنیم. زینان. بله. بابات باهات در مورد دختر اسدنیازی رباب صحبت کرده یا نه؟ آره گفته. خب خب نظرت چیه؟ یعنی چی که نظرت چیه؟ یعنی که بدون اینکه ببینی و بشناسیش راضی؟ مامان، شما و بابا دیدینش، شما پسندیدین، بابا هم پسندیده. آخه دیگه چی از این بهتر میخوام؟ بعدم من میدونم بابام بهترین دختر دنیا رو برام انتخاب میکنه. الان مگه میتونم جلوش جسارت کنم بگم نه؟ خیالتون راحت، من خیلی خوشحالم. امیر، این امیرم معلوم نیست کجا رفته. از صبح خبری ازش نیست. رباب، دخترم امیر رو ندیدی؟ نمیدونی کجاست؟ نه زنده‌ای، خودم اومدم ببینم اومده خونه یا نه. به تو چیزی نگفت؟ به من؟ زنده‌ای، کی و چطور این احساسات مسخره در مورد من براش به وجود اومده رو نمیدونم واقعا. از کی داره در مورد من اینطوری فکر میکنه؟ اون هنوزم برام یه بچه کوچولوه، یه داداش شیطون کوچولو که بیشتر از نیایش به من نزدیکه، که برام خودشو لوس میکنه. الان چه شده؟ خودم اصلا نمیفهمم. دیگه عقلم کار نمیکنه. گذشتن از این طوفان در حد و حوصله من نیست. اگه هم اسد چیزی در این مورد بشنوه، میدونی چه قیامتی به پا میکنه؟ پایه های این خونه داره میلرزه. منم اصلا تحمل ندارم. ای خدا، این چه امتحانیه؟ من چی کار کنم؟ زنده‌ای، من با امیر حرف میزنم، بهش توضیح میدم. اون برادر کوچیکمه، حرفمو درک میکنه. شما اصلا نگران نباشین. آره، بهش زنگ بزن، براش توضیح بده، چون بدبختی همینجاست که فقط حرف تو رو میفهمه. باهاش حرف میزنم.